سلام دوستان، به کانال من خوش آمدید. من جین هستم و امروز میخوام یک غذای سنتی ایرانی درست میکنم. اشتباه گراماتیک داشتم. امروز میخوام یک غذای سنتی ایرانی درست کنم. وقتی در ایران بودم این غذا اولین بار مزه کردم و خوردم. این غذا زرش پالا با مرغ. زرش پالا با مرغ خیلی خوشمزه بود و یه سس داره. این غذا دلم تنگ شده بود و چند ویدیو در مورد این غذا تماشا کردم و دیشب همه چیز برای آشپز کردن خریدم و امروز سعی میکنم این درست کنم. معلوم شدم که اینجا برنج ایرانی نداریم و نمیتونیم تو فروشگاه بخریم. زرش که قرمز و نرم پیدا کردن خیلی سخت بود. مردم تاجیک به من کمک کردن. اگر اشتباه دارم یا شما نظرتون برای من داری یا توضیح داری لطفاً توی کامنت خواهم بنویسید. خب با اجازه من شروع میکنم. من توی غذا داخل غذا مخام را نمیخوام ببینم. به خاطر این روساری استفاده میکنم. این روساری روسی یا پخوش на цыганку. خیلی خوبه. اول باید مرغ رو یک کم توی آب در آب بجوشونم. بکیپیتید. مرغ بدون پوست دارم. بدون پوست و یک پیاز بزرگ، اما شاید نباید بزرگ استفاده کنم. فکر میکنم نصف استفاده میکنم. چند ادویه اضافه میکنم. نمک. الان من فارسی یاد میگیرم چون این واژگان یادم رفت. نمک و فلفل مشکی. فلفل مشکی اضافه میکنم. خلخل. این چیزی به فارسی مثل زرده. چیزی زرد جوبه یا لطفاً بنویسید به کامنت. الان باید منتظر هستم. میخوام چیزی با برنج انجام بدم. این برنج ایرانی نیست، چون اگر این برنج ایرانی بود من باید قبل پخت چند ساعت در آب بگذاشتم. اما این برنج میتونم سریعتر کوک کنم. نه میپزمش. I can cook it faster. و آب برای برنج گرم میکنم.
الان فقط منتظر هستم و میخوام با شما صحبت کنم در مورد روسیه. در روسیه وقت پاییزه خیلی سریع تاریک میشه. برای مثال الان حدود 6 ساعت بعد از ظهر شب. چطور میتونم بگم 6 ساعت بعد از ظهر. باشه به شما نشون بدم. خیلی تاریک. ببین خیلی تاریکه، مثل شب، مثل میدنایت. به خاطر این پیاز چشم‌ها درد میکنه. زعفران، به روسی میگیم شافران، طلای ایرانی. خب باید چک کنم. مرغ کامل پختن و بوی خوش میده. من فکر میکنم که چیزی قاطی کردم، شروع کردم سرخ کردن مرغ، اما پیاز اضافه نمی کردم. باید درست کنم. ببین چه رنگ خوب داره. این خوبه.
دو تا سوال دارم. هم بدونم از کدوم شهر منو تماشا کردی و غذای سنتی چیه توی شهر شما؟ خیلی خوب شده. فوق‌العاده. خط بزنید از کجا این باشقاب بگیرم. ببین چی خوشگلیه. حتما از ایران مرغ با برنج اینجا میگذارم. آماده است؟ بفرمایید. با این رنگ بی‌نظیر فوق‌العاده. امیدوارم شما از این ویدیو لذت ببرید. اگر این ویدیو رو دوست داشتید لطفاً لایک کنید و سابسکرایب کنید. میبینمتون.